آره خیلی قشنگ. سلام، وقت بخیر هموطنای عزیز. نگاه کنید، هرات هستیم. خیلی منظره زیبا، قلعه اختیارالدین. بعدم جاتون خالی. امروز اینجا هستیم. خیلی منظره عالی داره، امن و امان، خیلی خوب. این هم که هموطنای ما هست که با ما تشریف آوردن. برای فعلا داخل این قلعه هستیم. خیلی آب و هوای خوبی داره، خیلی منطقه آرومی داره، همه چیز خیلی عالی است. خیلی جاتون خالی است.